یالا سلام خوبی؟ ممنون سلامت بود خوبی؟ بوم سول مدوش فهمه چرا؟ هیچ فرش نمیکنم با تو؟ نه خدا نصر خدا نیترش کاری کنم چون این نامه که ماشی سیم اصلا گوشی بشیسیم و اصلا نیتر دای ارسن دیدینش بکنش با بود ما برای کنش با بود دیدینش نه تو شو بریسه اومده بریسه سلام خوبی؟ ممنون همه بیان تازه ها منطقه نفهمسی کی اصلا انگشتی سی؟ نه نانی؟ نه خدا تو هرچی بخیر میخواد خب من نونو خود یه جوری کمشون کرده قبل بفهمم چی بود خب چی دارم کار چیه؟ فیلم سن مامه تا میره مامه میره توی خواهی میره بخوا در روید و دی ما رمزیر زیمه این بالا تا واسه میرو دی ما بعدش خبرش نوره هیچ کنه نه بیاره نه ها بعد نه بالا بیا ağzımı meyve نه
زمینن. گوشیم اصلا شارژ ندارم با اگه بفهمونم دست مهم نیست. دونستی چه؟ که دم این ولی اصلا نیستن یعنی تر اصلا هی بگو چون در خوش یعنی انزار کرده که هیچ ارسی هیچ حقی نام حق شیست بلالی که سرم بودن سر همه شیده حالا سید این صاف کنم بخوری بعد یه دمپایی که میکنه و پامه اینجوری بیاری اینجوری بیار شد خب بیار شد هلا دم ها جیگر شد
و پلاتا جگری سی آله داخل نامش یک جواب و دم پولی بیاسیم و یه دونه خبر برم خب خب نه دست من دست خوب وای چقدر نه قنده نونت خراب کنه یه مدت مشکل میدونه نونت مشکل نونت دفتره حالا بدم خیلی راست مامان آی چی کرمونه خب بدم خیلی آی چی کرمونه زهر خانم تازه من واسه دلم بالا نه من دو یکتا خوبی بچه بد نیست ده کمتر درد داره ولی یه عمل داره چشم مشکلی کلیش مشکل داره یه عمل داره هزینه عمل نماشتم ده مرخصش ده آزمایشیش دیدم مرخصش چرا بابا برام بگیره چرا میخوایی نه طبق اومدی خاطر میشه هیچی سینه در سلام برسه او داخل یخچال بشه و گرم دو داخل یخچال خیلیش بس من قرارشه بالا زندگی کنم چون میرم زندگی کنم مطمئن حالا کنم چی بود برای من بیاد تکلیف مجموعی نمیدونم که چیزی نه با من باید تکلیف چون روشنه کنیم کنه یا نه در هم که به محضی که رسیده تا تکلیف روشنگی بومش ما زندان که بفهمی که زندگی چطوری که همه نابود نکنه زندگی خوش خوش نستن بالا هم بالا تازه بالا این حالا را حاصل نم بالا مازی نمیشه همون داخل کنه آخه که مکردم نه کار نه را بخوام برام که بیایه ازم اونه بالایی نه با بفروشه سهم منو بده چون میخوام سهم منو بده چکری که بده کارم خوشم هر کار خواب بکنه رو قطع کنم سامان منم بده این حالا هرچی که بود سهمی که نوری کنه که بخواه سهم کنم طبعا کرم عمل کنم ببره هر کاری خیلی کنید ولی ما چون چول بارا ما چک ده کارم ما چک ده کارم باید بفروشیم هرچی چه کاری من هیچی نکنم عمل کنم نه شما رفتی ناش ما داخل این داخل یا کنیش خود داشته ها
میتونم یه روز باش بره بازی کنیم با که بازی کنیم همه با که بازی کنیم که من باید باید بازی کنم که توصیه سنه برای باید بازی کنم برای با هم بازی کنیم سکازم من خواستم فکر یه چی بگم که ناراحت بود. یکی تو بخیر ایده تنها زندگی کنی، من بخیر کمک ما بدی، من میگم احتیاج ندارم. بخیر یه جای بسه. من مثل تو بدبختم اما دوکی تو دور فردی من دور فردم الان شرایط زندگی بگم نیست که بخوام بتونه تکون بگیرم. حالا وقتی ببینیم شرایط زندگی جوری نیست بخوام. ما خون دارم با بدبختی دارم بشه مثلا زمانی که برنامه بیاد و اونم زندگی اصلا چه باید کنه مشکل کنه مثلا چه دوره کناره تمام شد آتیش تمام یه نصف زمینی داشت ما باشه اون نستانه اونه بلویم نصفش مال من نصفش مال تمامه این گونه هم کدام هیچ کسی هم نشد چون هیچ کسی هم نباشد میخوام معلوم بود من میخوام معلوم بود من که راه رسیده من روانی کسی رو باید نه احساسی کنم همون نتنن بارو من دوری کنه مثلا عشق راست میگه که بخواه تو من احساس بدی بهش دارم مثلا عشق بخاطر راست همین بخاطر همین گفتم خیلی احسان کاملا دریم کاملا اصلا ایدونی اعتماد کنه کاملا اعتماد کنه من نیتونم اعتماد کنم بهش اعتمادمون که ما برام شدم دیگه شرایط زندگی الان این مشکل تو ربطی به من ناره الان هم به خاطر بچه‌ت هیچی نداره اون بچه‌ت جلوش ناراحتی بود یا مثلا اینی این کاملا باید تکلیف ندارم بگو تو با ناصرم خوبی با ناصرم خوب نیست با نظرم خودش مثلا این نظرم اصلا خودش شنیده و روی گیر که مثلا دست روشیش کنم میزنم من مثل خود سختی کشیم نروری کشیم فقیری کشیم همه از این کشیم خب و یه امیدی با برنامه ازدواج کردم خب که زنده خود داشته بود زنده این داشته بود خب علم بچم مریضه احتیاج به پیل داره که با عملش کنیم علم بیمارستان به خاطر اینکه متوجه اون هزینه عمل چنان مرخصش شد خوبه باشه من فکر کنم من هزینه عمل دارم من آدم بدی نیستم نیست سختی زیاد کشیم حداقل من به خاطر کرم خیلی ناراحتم الان خاطر خون هم گذشتی کردم ولی کرم نیاز پول داره احتیاج داره مجبوره حالا که چه ربطی داره من اصلا یه حرفه چه سودی نداره به هر حال تو برام میتونه به هر چی داره اشوز الان هرچی داره بیا تا با هم دونیم باشه توجه کنم ها یکی تو این بچه تو الان 5 سال یا 4 سال یا 6 سالشه الان یهو که یادت هست که برام کوره و داره زندگی کنه من الان موقع خونه نمیتونم مثلا مخلوقاتم که زن داره مثلا هیجانی رو من هیجانی رو که بخواستم شکرش کنم من اپنوتون که زن داره برام بره تا چند ماه خب رو خود بیسته کار بید رو بیسته اوضاع کشور خونه بید ما کار بیرون نومد کاری هم که کردم خرجی خمو بید خونه کرایه کردم خرج خوراک خمو بید اضافه تر از اتاقی که سی خوش کرایه که بود خرجی خمو بید یکی میورد اومده باش همده شاینی که راست رو اوضاع کشور الان یعنی تو فکر کنی که ما پیدل برنامه همه چی رو بکشم بله هیچی هر موقع که سر کاری اومده هیچی نورده
دیگه من هونه کرایه کردم، خرج هونه دام، خرج خون بی. اوضاع کشور خونه بی، پیل نبی، کار نبی، بیطوری بی جریان. من باوری کردم. چون است که برام از زنی سیده، چون است که برام دوباره یه زندگی داره، خونه داره. من از سادگی خون فکرم راستی رو. تو خودی باور نیابی؟ ما برام 1% هم میتونم کارش دارم میتونم تو بهش اعتماد هر نمیشه جوری باشه. هم حس کنم درخواست طلاق هم بشه سونه چون اصلا قسم زندگی کردن نیست که خوش با هم زندگی میری چند ماه از سختی داشتم این کوبو طرف زندگی اتفاقا من درخواست طلاق دادم که ولی تا حق ما بهش نسونم پیش میکنم. برای هر کارش کنم برای گیتری حق تا بسونه بچوز راست که باید برم شکایت چکنیم. ما شکایت چک کردم تا برم شکایت چکنیم ریم. آخه چه زندگی که اگه راست گویی سیده تامو درست شد. من نه آدم بدیم نه آدم زور گویم. ولی به حق من میتونم بگذارم. به سختی رو میتونم بگذارم. و بچه هم میتونم بگذارم. میتونی بگذاری؟ من باید بچه ما برم سینوگرافی پیل سینوگرافیش نارو. پیل عملش نارو. به خاطر که درد داشت بیمارستان بستری شدم. از این چیگی به مثل رفت دار که میدی با من فکر که من نوری پزان بسته بندی کنم فروشم سی خرجی بچم ایران خیاطی کنم سی خرجی بچیم قولی نیر بازار بدبختی دار میباختم ایران منی مردم کلفتی کنم من مثل تو این سختی رو کشیم. خب چه کاری رو انجام دام. شاید البته بیشتری کاری رو انجام دام. خب سه از خود تو خود بوی تو خود آقا خود بوی انا بوینی که مثلا میرد رفتی از زنده سیده واسه بوینی خونه داره بوینی زنده داره خود نه تو یکی خود بود تو خود بیرد درام از موقعی که دیون اصلا زیاده به فکر کنه زندگی این سر فکر کار مثل چیز خون هی کار من از اما اولش هم خون کار کنم خب خودی دونی که پیل خون هیچ ارزشی ناره حالا این قدیمون باید بپرزن بسته بندی کنیم کنیم دارم باید 2 تا وعده غذا بسونم اتفاقا من همین کاری کردم حتی هونیل مردم کلی بپی کردم هونیل مردم ظرفی شدم هونیل مردم جاشونه رفتم در بیجونشون همه کار که تو بگوی با کاری مردم میکردم بچه‌شون آدمی کردم ولی یه آدمی نیستم که بخوام هی جر کنم هی بس کنم هی یک دو بزن زندگی نبودم تا تو مثلا یه زندگی داری و دست ساختمون داری و من اینو نگی آقا سهم بالا که نصفش مال منه که بدهکارشون خب خود و رسول نسترن برن بدینیش هونه مردم سی خود ما او هونه بدهکارشون نصفش اگه برام وامی صدای نصف درش بدهکاری که چکل مدایه برای خود و نسترن رسول کار کنیم قسط او بدهکارینه بدیم هونه خود و اردارون هستن مثلا با او هونه و قشنگی دلی کنم ولی دایی دارن هونه مال خونه مال بچه من الان تی بیو با ما بگوریم هونه منه بوین اگه تو هونه منه بوینی خود اصلا یه شو دیگه هونه میگم چادر زندگی که میگم قار زندگی که میگم سرداش من خرابیل سختیال زندگی کردم میگم یه مدتی نرگس زندگی کردم یه مدتی او کسی که من زندگی نکردم اون کسی نبید حداقل یک کلبه کوچیکی داشت الان بیوره هونه سنش کو یعنی خود بیاشو زندگی نکنی اوزه هر دومونم تا هونه به اسم سارا هر دومی به اسم سارا هیچرایشنه مثلا خب 2 تا 3 تا هونه تالا به برنامه فرو مثلا خیلی نباتی میگه فقط برداشتش آلود اصلا فکر مثلا فکر کردی بخواب یا ارسوس یادش تو بعد نباتی ده نمون اتفاقا هم دونم ولی خیالت راحت بود اتفاقا خمام از شی دارم مجبورم بهش اعتماد کنم چون منم واقعا این برام کورنه خب برای با سیاست برای با هر چیزی شما رو نتیجه بسو یا محل کارش رو بجور و ما خب گوشیش نیده و دوز گوشیش یه جور رمزش من هم گوشیش نیده اصلا گوشیش یه ثانیه
من هر چقدر دنبالشم که یه ثانیه گوشش منه و یه برم سلم گوشش کنم این شما رو نوردارم گوشش یه لحظه این وزه میگه برم نوردارمش خب بچم الان چطور حداقل بگو بود که این کار خدا تریاش ایگه زهرا دونه بگو بدونم که ایگه زهرا دونه او روز تخم خود زنگ ایزدن ایگه زهرا دونه زهرا خودتونه چی که به زهرا نخوام زهرا خبرش داره تو فکر کنی مثلا بیا این کنی یا پیچ به تو یادش همون سه کن بدونم که تو خود به خاطر که بد بشیایی خب که بد گوشه کنی اگه آدم بدی نیست یو ما هونه زندگی میندی جای میندی وضعیت میندی منوی اگه من 100 سال نه زندگی تو نرید آگاهی و گیر فکر من نخوشمتی یا نخوشم نعسلنی یا نه هم دل میخواد که تو زندگی کنی خب برای خود هر جوری خیلی زندگی کنی فکر هم مشکل حتما یه چیزی به نظرم خوش نیا بگو به من خوشم نیا مشکل همینه کی که خوش هوش بیاد من از روزی که فهمیدم که برنامه زنیسه یک لحظه دلم میخواد یعنی فقط بیاره دونو که چاش بکنه خب حالا هر کار دلت خواب بکن بدینش بسیار هر کار دلت خواب کنه و هر تمرینش بخوای زن زارا که اون متنفر نبید دیگه برام هیچی نداره نه خونه داره نه زندگی داره نه این داره اینا کسی چیزه و می نخواد به نام خود زارایی هیچی نداره ولی چی میرو دیگه داره گول بزنی راستی کن ندارم گوش تو خودتون رو زندگی نمیبینی ما تا اعتماد دارم ولی زرای دتونه برای که داره گول زارا بزنی از همون اول همه بچیم خواهم دید اتفاقا هم خواهم دونم که خیلی بد شایه خب ولی خب بازم تو خود یعنی با ببینی هونه دونی مال زارایی نصفش بونده این هونه هم مال زارایی دوباره کلن بو میسه زمین هم خود نصفش نام زارا نصف داشت و نام حالا تو بود چطوری تری مسایش کنی سکو مثلا خوشته نه خودم فلان که باش مهربونی بوی و باش خوب رفتاری کنی ولی بیا هر چی که بزنیش من خود میدونم چه زارا کنم چطور همه چی نزد دستش بکشم سرا ولی تو هر حرفی که میزنم گوش کن کاری هم از زارا نشد من خود میدونم چطور همه چی نزد دستش مثلا بکشم خسته خب ما راستون رو نیمز کنیم ما ایشان هر چی گفتیم تو ولی راحت داریم بهش امضا ایشان هر چی گفتیم گوشی کنم ولی خب نه این زهرا راستی رو درو کنم زارا الان یه چند وقتی هیچ میخوام بود طلاق بسیم از همون اول کنیم ولی خاطر بچه‌ش طلاق نیستون اگر هم طلاق بسیم ده این هونه و زندگی همش مال پاشه من فکر ده چیزی سیتی واسه من میخوام یه کاری کنم که زارا کندن همونطوری که اومدیم زندگی با هیچی ناشت وقتی هم ایره هیچی ناشته اتفاقا من میخوام طلاق بسنم خب ولی خواهم میری مبسون میریت خیلی و جا میری این نصف این هونه نورداسی فقط حرفت میکوش فقط منتظرم برام یا کنم این با ما چند روز دیگه دست شمارش نیمی ما که نازنش بزنیم خوش نیست مثلا ولی برو خوش نیست شما باشه زرانه پشت گوشی هم یه حرف از زید زرا خوش اصلا معلوم نیست تو گوش چیزه میشه زرا شمارش رو داشته باشیم ولی بیرو شاید اتفاقا ما اینه مشغول کن خب انکاری کنه چیزی من دارم چی خیلی زیبا من زهرا بکنم که تو برشت داری اون کار رسید کار من
بازم فرصت کنیم؟ آوردمش. اوه بهتره؟ حالا بنیاز عمل داره سیم گرفتن احتیاج باشه ولی خب بخاطر که هزینه عمل نداشتم حالا پروندهش هم اینجا مرخصشه من هزینه عملش و گیریان یا تکلیفی معلوم نبودی که من پیلی دارم درست عملش حالا پرونده چه خبری دارم یعنی اصلا رو زهرا خبر داره و زهرا این میگه یه خبر داره چکم شم اصلا همه شماره داره هر چی من شما باید کنه بکنم زنگ رو نگه شماره خاموشش کرده شماره کنه خاموش بخم حالا یه خود دردش بهتره و بیهلا آوردمش نمیشه سی عمله چه کنم سی سونوگرافی سی عمله سی چل همش احتیاج پیدا زرام میتونه برام هیچی ناره منتظر همینه خاطر همین مرخصش رو حالا آوردمش خانش خودم شکلات چلی کرده مثلا این شکلات چلی نکن اعتماد کن ایوان گوش رو بگیرم چی کنم من هر چی که بخونش بسونم بعد بگیم قابل بفهمد مشکوش می مشکوش میدونم اول از من مشکوشی دارم ولی خب زهرا چیکار؟ خیلی واسطه خود ای اعظم و رسول و این مسترن نه گم حواست خیلی بود. نه دمم حالا خامس خوشو بدین بابدی جوابی حالا هر چی با خود باش و رفتار کردن بس حالا که ده فهمه چون که ده برام زنم ایسته یه خدا بیش ماما یا صبحانه پنج خانم واسه مری تله یه دمپونه بیامد یه دمپونه بیام من صبحانه با پنج خورد نکنه ببریم اومد آدم شنه باشیم باید دادم شروع نداره نکن نکنه Sesine ki yeni dersler. Ha? Ben alasın. Ben alasın. Bu arada hamana koy kenara. Ben alasın.
بیا با شیما آره گو آره کوچی مامد ما کوچی مامد نداره نیست بالا اینه بسی اینه بسی آقای بیا آقای پاکی دست دمی نه 4 زنی بشین ماما دستت نشستی ولی اینه بنزل پات دستت قشنگ داخل برون شو شو همین دازه خواستم برم بسه آقا با بیا بغل من تا من دستت بشه بریم بیا تو دستت بشون باید چهارپای قشنگ درست کنم مثل مردی که پاش درسته ها نه؟ ها باید کنار کنم حالا قشنگ بذار بسم الله تو آقای فاطمه دست دمی واقعا؟ ها ما بیدی پس سرده من واقعا بگم